ارکستر بزرگ جهان می نوازد. نوای هستی نوت‌های بودن، رفتن و پیوستن خلق می کند. طبیعت بزرگی نگنجیدنی کهکشان‌ها در هر چشم، زایش بی انتهای پدیده‌های نو، طلوع طلایی افق بی انتهای اندیشه، سازهای ارکستر بزرگ این جهان هستند. آنها می نوازند، خلق می کنند، کوبه درهای بسته مسیر تکامل را می کوبند و سرود تکامل سر می دهند. ابتدا اجازه بدین که به اختصار اون چیزی که قبلا گفتیم در نقاط لازمش یادآوری بکنم. ما اهمیت و لزوم ایدئولوژی و معنا و تعریف رو بحث کردیم و گفتیم که بدون یک ایدئولوژی انقلابی نمیتوان سازمان و حتی فردی انقلابی داشت، چرا که ایدئولوژی به منزله چراغ، راهنما و راهگشای عملمون هست. بایستی تأکید بکنیم که یکی از بارزترین وجوه و سیمای ممیزه حیات انسان خصیصه و کاراکتر ایدئولوژیکی اون هست. یعنی انسان تنها موجودی است که ایدئولوژیک زندگی میکنه، یعنی میتونه چه بکنه. به این معنا که حرکت، زندگی و مرگش بر طبق یک اعتقاد، یک مرام و یک مسلکی باشه که به اون در همه حال پایبند باشه، خودش رو با عقیده و مرامی تطبیق بده و یا به عبارتی با اون عقیده و مرام یکی و یگانه بشه. اینجاست که معنای عبارت نقض و پرمعنایی رو که به امام حسین نسبت میدند درک میکنیم که بر حسب اون زندگی، عقیده و جهاد در راه اون عقیده تعریف میشه. انما الحیات عقیدتون و جهاد، این است و جز این نیست. زندگی، عقیده و جهاد در راه اون عقیده است. در این کلام امام حسین علیه السلام معنایی ژرف از انسان شناسی نهفته است، معنایی که میگوید انسان عقیده‌مند به یک ایدئولوژی بر پایه همان بینش و ایدئولوژی با دنیای پیرامون خود تنظیم می‌کند، با هر فرد، هر گروه، هر نظام فکری، سیاسی یا اجتماعی، یعنی در رویارویی با تضادها و دوراهی‌های انتخاب که هر کدام از مسائل بیرونی آنها را در برابر انسان قرار می‌دهند
با کمک آن ایدئولوژی و بینش انسان جاده حرکت خود را برمی‌گزیند. گویا آن ایدئولوژی الگویی از نقاشی است که نقاش با نگاه پیاپی به آن رنگها را بر بوم سرنوشت در هم می‌آویزد. به عنوان مثال همین مسئله سلاح رو در نظر بگیریم. فرق سلاح در دست آدم با عقیده و ایمان و ایدئولوژی با آدم بی اعتقاد فرقی بسیار اساسی. در یک طرف برای اونهایی که صاحب عقیده‌اند، برای اونهایی که صاحب مکتب و مرامند، به قول حضرت علی حملوا بصائرهم علی اسیافهم، حمل میکنند بصیرت‌هاشون رو، اعتقاداتشون رو بر روی سلاح. روی سلاح و شمشیر ایدئولوژی رو حمل میکنند، نه اینکه ایدئولوژی حمال سلاح باشه، یعنی سلاح سوار بر اعتقاد و ایدئولوژی باشه. در طرف اول سلاح در خدمت ایدئولوژی است. مثلا در چارچوب اسلام سلاح وسیله رحمت، وسیله عطوفت در برابر دوستان، در برابر خلق، و وسیله دفع شر از دشمنان خلق، از اونهایی است که در مقابل راه خدا و خلق سینه سپر می‌کنند. محمد رسول الله و الذین آمنوا معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم. محمد فرستاده خداست و کسانی که با او ایمان آوردند سخت و خشن و شدید در مقابل حق پوشان و رحیم و مهربان در میان خودشون و در میان خلق هستند. اما اگر اینطور نباشه، اگر با مسئله سلاح محمدی برخورد نشه، همون پیش خواهد اومد که حضرت علی گفت جفات تقام عبید اقزام جمع من کل عوب تلقت من کل شوب. یک مشت آدم دلسخت، اوباش، خشن، بند صفت، فرومایه که از هر طرف جمع شدند و به هر گرایشی هم آلوده هستند. حال این که چنین افرادی در منطقه اسلام نبایستی سلاح دستشون باشه. باز هم به قول حضرت علی ممن ینبغی ان یفقه و یؤدب و یعلم و یدرب و یولا علیه. اینها اونهایی که هستند که اول باید فهم، ادب، آگاهی، شعور، آموزش و تربیت ببینن، تحت سرپرستی قرار بگیرن، کاراشون کنترل بشه و بعد این دو نوع برخورد تفاوت با ایدئولوژی برخورد کردن و بدون ایدئولوژی برخورد کردن با مسئله سلاح است. البته این مطلبی ساده در خیلی از پیچ و خم‌های زندگی و روزگار و سیاست هم به همین ترتیبه. حضرت علی نامه‌ای نوشت به معاویه و در اونجا نوشت ای معاویه، تو خیلی ها رو گمراه کردی، خیلی ها رو فریفتی، یکی رو با پول، یکی رو با جاه، یکی رو با مقام، یه عده با پیوندهای خانوادگی،
میدونیم که زیاد فرماندار و عامل خود حضرت علی بود در فارس که معاویه با چه حیله‌هایی این رو فریفت و به جانب خودش برد. حتی اون رو برادر خودش خوند. بعد حضرت علی بهش ادامه میده که تو همه اینها رو برد الا من فاء من اهل البصائر، مگر کسانی از اهل بصیرت، صاحبان اعتقاد و ایدئولوژی، که اینها از تو برگشتند، فانهم فارقوک بعد معرفتک، اینها تو رو ترک کردند بعد از اینکه به تو شناخت پیدا کردند. این معنای کتاب داشتن، میزان داشتن، ترازو و ملاک و معیار داشتن. کتاب، ترازو، همون چیزی که انبیا آوردند، به خاطرش اومدند. همه خوندیم لقد ارسلنا رسلنا بالبینات و انزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط و انزلنا الحدید فیه بأس شدید و منافع للناس الی آخر. در همین آیه ببینید به چه نکات جالب اشاره شده. اولا رسولان رو ما با بینات، این مسئله بینه و بینات و تبیین بعد خواهیم دید که در بحث ما چه اهمیتی خواهد داشت. نشانه هایی که بر اساس اون نشانه ها جمع‌بندی و نتیجه گیری به عمل میاد، تبیین و تفسیر به عمل میاد. ما با اون نشانه ها و تبیینات لازم رسولان رو فرستادیم و با ایشان کتاب و ترازو، کتاب و میزان، لیقوم الناس بالقسط، تا مردم قیام بکنند، تا خلقها قیام بکنند کارکرد رسالت به قسط که معنیش رو میدونیم. و در همین رابطه انزلنا الحدید، سلاح، آهن، سمبل سلاح، و فیه بأس شدید و منافع للناس، که از زاویه منفعت برای مردم بهش نگاه شده. بنابراین فقط با کتاب و معیار و میزان است که آدم از افراط و تفریط، از راستروی و از چپروی، از شلخون سفتکنهای نوسانی و مقطعی برحذر خواهد موند. درست همونطوری که بدون ترازو ما نخواهیم تونست دقیق بسنجیم، وزن کنیم و ارزیابی کنیم. و الا به قول قرآن من کان فی هذه اعمی فهو فی الاخرة اعمی و اضل سبیلا. آن کس که در این جهان از دیدن حق نابینا باشد، در آخرت نیز نابینا و گمراه تر است. اگر این فهم، این ترازو در کار نباشه، آدم ناآگاهانه قدم برداره، کسی که توی این دنیا کور هست در اون دنیا هم کور و گمراهتر خواهد موند. این تفاوت بین ایدئولوژی داشتن و نداشتن هست. اینجا بود که گفتیم هر کسی خودش میباید بر اساس موازین اسلامی در سرنخها، در اصول مجتهد باشه، یعنی قانع شده باشه، یعنی آگاهانه انتخاب کرده باشه و مثلا بدونه که خدا هست. چرا خدا هست؟ به هر حال واقعا باید عقیده‌مند باشه. لابد همه شنیدیم که تقلید در فروعات جایز هست. آدم بایستی خودش در سرنخها، در اصول عقیده‌مند باشه، فقیه یعنی آگاه باشه و بر اساسش حرکت کنه و موضع بگیره. البته نیازی به تذکر نیست که بر اساس عقیده زیستن و مردن، حرکت کردن واقعا چیز دشواری است. رنج امانت، همون امانتی که آسمان‌ها و زمین و کوه‌ها از
بر دوش کشیدنش ابا می‌کردند. حقیقتاً رنجی که تحملش دلهای احتیاج به سعی صدر و احتیاج به تحمل و ظرفیت فراوان داره و از قضا درست در همین جاست که مسئولیت انسانی خودش رو خاطر نشان میکنه. جاذبه ثروت، جاه، مقام و نام رو بایستی کنار گذاشت، سختی و بدنامی و مرگ رو استقبال کرد و راستی هم که کار مشکلی است. ولی درست در همین نقطه، البته اگر معنا و مفهوم کارمون رو بفهمیم و بهش معتقد باشیم، سختی و رنج بزرگ در جوهر و در بطن خودش به شکوه بسیار آرام بخشی تبدیل خواهد شد. شکوه واقعا انسان بودن، یعنی خداگونگی بشری، التیامی بر همه جراحت‌ها و دردها و آتش‌های درونی. کافی است که مرام و مکتبمون رو درست، واقع گرایانه و به حق انتخاب کرده باشیم و بر حسبش حرکت کرده باشیم و دیگر چیزی به جا نخواهد ماند. مکتبی که پیام آور رسالت‌های حقیقت طلبانه باشه. در این صورت دیگر چه رنجی و چه ناراحتی. حالا مسئله ما این است که چطور میشه ایدئولوژی و مکتب کاملا معتبر و درستی پیدا کرد و بهش دل بست و نسبت بهش قانع شد، به نحوی که بتونیم بگیم کاملا آگاهانه انتخاب کردیم. این بود که ما دستگاه‌های ایدئولوژیکی مختلف، منظورم قسمت‌های مختلف این دستگاه‌ها رو، تشکیل دهنده دستگاه‌ها رو در جلسه گذشته صحبت کردیم. بعد مرور کردیم به پاسخ‌های اسلام به اون سه تا مسئله اساسی ایدئولوژی. پاسخ‌هایی که از اصول دین، یعنی توحید و نبوت و معاد گرفتیمشون. پاسخ‌هامون عبارت بودن به ترتیب، علت این که تکرار میکنم اینه که میخوام در ذهن تثبیت بشه. 1. این جهان، یعنی کل حرفم، این جهان، این هستی پوچ، بیهوده و بی حساب و کتاب نیست، بلکه هدفی، مقصدی و منظوری در کاره. این اصل اول من بود. 2. انسان موجود مطلقاً مجبوری نیست، یعنی انسان مسئول و دارای اراده آزاد و اختیار نسبی هست. 3. حرکت خود به خودی در جامعه و در تاریخ مردود و تکامل اجتماعی و تاریخی در سمت معین خود نیازمند رهبری و دخالت دادن شرط آگاهانه و ارادی است. همه حرفهای ما اینه، یعنی سرنخهایی که سایر حرفها به اونها منتهی میشند، سایر موضع‌گیری هامون در مواضع مختلف، در قلمروهای مختلف، قلمرو سیاسی حتی. حالا 1-2 نکته رو بایستی تذکر بدم. یکی این که گفتم این پاسخها رو از اون اصول گرفتیم.
یعنی اصول سگانه توحید و نبوت و معاد. کمان که دیدیم ما در اینجا فعلا وارد بحث قیامت نشدیم بر سر معاد، البته خواهیم شد در جای خودش. الان ما در بنیادها، در اصول اساسی مکتب مشغول بحثیم که در یک ساختمان حالت پی و بنیادهای ساختمان رو خواهد داشت، اساسش، پایه‌هاش، یعنی اون مبادی و پایه‌هایی که بقیه چیزها روش استوار هست. بنابراین تا وقتی که به طور اجتهادی، یعنی با آگاهی و فقاهت، این بنیادها رو برقرار نکردیم، مسائل دیگه موقتا هم که شده نباید این بحث ذهن رو به خودش مشغول کنه. چرا که اول باید پایه ها رو محکم بکنیم، بعد روی این پایه ها چیزهای دیگر رو بگذاریم. مثال رو بزنم. هزاران کتاب در هزار توی قفسه ها ردیف ها، صدها برگ کنار یکدیگر کتابی پدید می آورند، ده ها جمله در پی یکدیگر صفحه‌ای برگ نوشته‌ای. تکواژه ها با یکدیگر خالق جمله ها هستند. 32 حرف آنجا که با هم درآمیخته می شوند تکواژه ها را می سازند. 32 حرف بنیان، پایه و پی تمامی تکواژه ها، جمله ها، برگ نوشته ها، کتاب ها و هزار توی کتابخانه ها. تابلوهایی که از بغرنج ترین فرمولهای ریاضی آکنده شدند، مهندسینی که با محاسبات سخت و حساس ریاضی نقشه ساختمانی سر به آسمان کشیده را می‌کشند. اعداد صحیح، کسری، اعشاری، اعداد زیر رادیکال، همه ریشه در اعداد 0 تا 9 دارند، بنیاد تمامی اعداد. در یک دستگاه منظم ایدئولوژیک هم وضعیت به همین قراره. مبادی یا عناصر اول رو، از که اونجا گفتیم از 0 تا 9 بایستی آموخت و بعد بقیه. البته مثال هایی که میزنم فقط به خاطر مثاله، نه اینکه قلمروها رو بگیم دقیقاً شبیه هم هست. توی بحث خودمون مثالش رو بزنم. ما ممکنه 1001 سوال داشته باشیم: قیامت، معجزه، امامت، نماز، روزه و الی آخر. اما ما فعلا اینجا نیستیم. ما توی پایه ها هستیم، توی اصول هستیم. اگر اصول درست بشه بقیهش درست خواهد شد. مثل هندسه، با توضیحاتی که دفعه پیش دادم، شما چون قضایا یکی به دیگری پیوسته است و یکی از توی دیگری بیرون میاد و نظم قضایای هندسه رو دست من و شما نیست که خودمون کتاب رو برداریم تغییر بدیم، از توی هم در میاد. پس بنابراین باید ترتیبش حفظ بشه.
در علم روانشناسی و تعلیم و تربیت نوین که بر پایه علم انسانشناسی و روانشناسی بنا گردیده است، واژه‌هایی مانند بی‌استعدادی، کم‌هوشی یا کمبود توانایی دریافت اطلاعات آموزشی بسیار کمرنگ می شود. برای نمونه، هنگامی که دانش آموزی در ریاضی ضعیف است، نخستین واژه‌ای که می تواند بر تابلوی نشست کارگروه معلمان نوشته شود، بی‌استعدادی یا پایین بودن ضریب هوش است. اما هنگامی که در این موضوع کندوکاو می گردد در پی علت ضعف آن دانش آموز می گردند، پدیده دیگر بارز می شود. آن پدیده کمبود یک حلقه آموزش پایه‌ای است. چه بسا آن دانش آموز در سالهای پیش 4 عمل اصلی ریاضی را خوب فرا نگرفته است. بنابراین مشکل اصلی در کمبود یک حلقه پایه‌ای است. استعداد مطرح نیست. پس برای حل مشکل باید برگشت آن حلقه کمبود را جبران کرد. حتی مواردی وجود دارد که یک دانشجوی ریاضی در نقطه‌ای امکان پیشرفت در درس را ندارد. پس از کندوکاو مشخص می شود که او در دوره دبستان به علتهای مختلف جدول ضرب را به خوبی فرا نگرفته است. حال علت ایستادن قطار پیشرفت او در دانشگاه همان کمبود پایه‌ای جدول ضرب است. حالا موقع آموزش جدول ضرب دانش آموز ما مثلا بی‌توجه بوده یا از محیط بدش می آمده یا عصبانی بوده یا تحت هر تأثیری، به هر حال اون حلقه درست کار نشد. و نمونه زیاد داره که اون حلقه رو در کل دستگاه ترمیم میکنن، تعمیر میکنن و بعد دستگاه درست کار خواهد کرد. اون چیزی که در خیلی از موارد اسمش رو میگذاریم بی استعدادی، اون دیگه نخواهد بود. به همین دلیل بود که در بحث مسئله سیستم دفعه پیش من تذکر دادم که حرفهای نقل، زیبا، شکیل، قشنگ فراوان هست توی مسائل ایدئولوژیک، چیزی که درست هم باشه کاملا، اما هنر در ساختمان یک سیستمه. نمونه ها فراوانند از کسی که ایدئولوژی رو مثلا یک تیکه قرآن رو، فقط یک تیکش رو خوب هم میخوند و با اعتقاد هم تفسیر میکرد، اما این مشکل و مسئله رو سرانجام حل نکرد. چیزی که حل میکنه اون بنیادها، پیریزیها و تثبیت سیستماتیک این ساختمان هست در داخل ذهن. برای اینه که تذکر میدم که اصلا نبایستی الان وقتی داریم پایه ها رو میسازیم، حلقه های پایه‌ای رو جا میندازیم، ذهن رو با چیزهای دیگری مشغول بکنیم. اگر باز اجازه بدین که یکی دو تا مثالی بزنم برای که قضیه بهتر روشن بشه، میشه تشبیه کرد به این که هر کدوم از ما اطلاعات پزشکی یه مقداری داریم، از سردرد، از سرماخوردگی، از داروها. میشه که ما در یک مورد دارویی رو تجویز بکنیم که درست هم باشه، بیمار هم خوب بشه، ولی تفاوت ما کجا و تفاوت یک طبیب کجا؟ که به طور سیستماتیک و جریانوار کل ارگانیسم انسان، بدن انسان و بیماری‌هاش رو میشناسه. پس میخوام نتیجه بگیرم که
فعلا بایستی ذهن رو روی بنیادها متمرکز کرد. اینهو ساختن یک ساختمان که اول پیریزی، بنیاد، ستونها رو درست میکنن، بعداً در و پنجره خواهد آمد.